الاله باخر الازمان والارض غير الارض هذا يومها وجبالها نسفت امام عيان وتفاجرت فيها البحار بامره هذا وصف الوادي بالقران والكل من بعد الممات مرادهم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاه على عباد الذين اصطفى. موضوع امروزی من و شما و بحث امروزی ارتباط به شروط صحت ازدواج هست. شرط هایی که ازدواج در صحیح می شود چند شرط هست. یک از اون شرط ها حضور شهود هست یا حضور شاهدان یا چند شاهد در عقد نکاح باید باشد. دو نفر شاهد شرط در عقد ازدواج، یعنی اگر دو نفر شاهد عاقل و بالغ و عادل نباشد در نکاح، نکاح صحت نداره. یکی از شروط نکاح هست که دو نفر شاهد در نزد کسی که عقد نکاح میکنه باید حاضر باشه، یعنی شهادت بده که انمی دختر انمی انسان به فلان نام وکیل خود را پدر خو برادر خود کسی استاد کرده تا اول که او به عقد نکاح فلانی در بیارن. این دو نفر شاهد برن از دختر پرسان بکنن، بعد تمام جزئیات بپرسن، بعد بیان شهادت بدن. پس نکاح بدون شهود یا بدون دو نفر شاهد صحیح نمیشه. و حدیث هم داریم که پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه وسلم میفرمان که نکاح بدون شاهد صحیح نمیشه. و شرط دیگه اینه که اکراه نباشه، یعنی نکاح به جبر و اکراه صحیح نمیشه. تمام فقها ها به زی نظرن که نکاح به جبر و اکراه صحیح نمیشه. و همچنین بعضی از علمای حنیفی نکای اسپسلا اکراه یا جبر صحیح دانستن، اما اکثر علما به زی نظرن که نکای که به جبر و اکراه باشه صحیح نمیشه. بنان پس نکا به رضایت طرفین هست، هم رضایت دختر و هم رضایت پسر، اینا عاقل و بالغ باشن و رضایت داشته باشن به نکا، نکا از اینا صحیح میشه. همچنین نکا در حال احرام نباشد، اگرچه بعضی از فقها ها میگن که پیامبر صلی الله علیه وسلم نکار را در حالت احرام بسته کردن، اینما در حالی که محرم بودن. اما بعضی از علما باز توجیهاتی دارن که وقتی یک زن و مرد به اصطلاح ازدواج میکنن باید محرم، یعنی در حالت حج احرام حج نباشن. یکی دیگه از شرط های ازدواج نکاح دائمی باشه، نکاح موقت نباشه، یعنی نکاح نباید برای یک وقت مشخصی یک وقت معین باشه، تعیین نشه وقت از او. چون در اسلام نکاح موقت، نکاح متعه، سیقه و نکاح هایی که وقت اونها تعیین باشه، این نکاح فاسده و حرام از نگاه شرعی. و دیگه شرط های نکاح اینه که مشخص بودن زوجین، یعنی هر دو زوج باید مشخص باشه، معین باشه، تعیین باشه که کدام دو جوان با همدیگر میخوان ازدواج بکنن، فلانی نام از او مشخص، فلانی نام از او مشخص، اینها معین و مشخص باشن. اما اگر معین و مشخص نباشن نکاح اینا صحیح نمیشه. و همچنین بحث دیگه که در بحث ازدواج مهمه اعلان عقد هست. اعلان عقد به این معنا که وقتی نکاح بسته میشه یا نکاح بسته شد یک اعلانی بشه که تمام اطراف همسایه ها و اقوام اینا خبر بشن که فلانی دختر خور به فلانی داده، تا ای که وقتی که این جوان رفت آمد میکنه بین از اینا خدای نخواسته بدگمانی ها صورت نگیره. و چیزی دیگری که در بحث ازدواج مهمه سلامتی جسمی و روحی، این وقتی که دوی جوان ازدواج میکنن در این چم و فریبی نباشه، هر دو جوان سلامت جسمی و روحی داشته باشن. متاسفانه در بعضی جاها شنیده میشه که شخص دختر خود را وقت به عقد نکاح کسی در میاره دختر را نشان نمیده، وقتی که نکاح بسته شد بعد از مدت خبر میشن که دختر مریضه، این دختر تکلیف عصبی داره، این دختر به اصطلاح مشکلات زیادی داره، که این از نگاه شرعی چم و فریب و نیرنگه و حرام هست. قال از نگاه شرعی چم دادن، فریب کردن، نیرنگ دادن، اینها از نگاه شرعی ناروا حرام هست. بنان این شرایطی بود که خلاصه در خدمت شما بیان کردم که شرایط عقد و ازدواج. پروردگار به همه ما توفیق بده که ما اینها در زندگی خود پیاده بگردانیم. السلام علیکم و رحمت الله.
وقفت أمام عيانين وتفاجرت فيها البحار أمره هذا ووصف الوادي بالقرى.